خیلی خفن داریم و قراره که راجع به تجربه ها، اشتباهات و کارهای درستی که ما توی این چالش انسان در مقابل طبیعت، یعنی 5 روز و 4 شب توی طبیعت انجام دادیم، برای شما توضیح بدیم. بچه این چالشی که ما گرفتیم، هدف ما از این چالش این نبود که بیایم به شما مثلا چند تا مورد یاد بدیم و بهتون یاد بدیم که تو جنگل آدم چجوری میتونه زندگی کنه و از این داستانا. نه آقا، ما اصلا اهل این حرفا نیستیم و هیچ وقت هم ادعامون نشده. 4 تا تیم ما تجربه خیلی زیادی توی جنگل نداشتن و متخصص نبودن و همین باعث شد که این چالش جذاب بشه. شما فرض کنید که یه روزی اتفاق میفته، چه میدونم مثلا همین امروز یه حمله شیمیایی میشه، بعد توی شرط دیگه نمیتونی برید، آدم از وسیله نقلیه هم استفاده نمیتونه بکنه چون که خیابونا پر میشن، مجبورید که بار بندیلتون رو بذارید روی کوله پشتیتون توی چند ساعت و پیاده سعی کنید که از برلین دور بشید و بهترین جا برای قایم شدن کجاست؟ جنگل. دلیل اینم که از یوتیوبرها ما دعوت کردیم توی این چالش شرکت کنن اینه که با دوربین خیلی خوب میتونن کار کنن. دیگه آدم عادی اگه میومد خیلی سخت میشد. برای خود ما هم سخت بود، یعنی شرایط انقدر سخت بود، فیلم گرفتن برای خودمون هم سخت بود. معلومه مثلا فیلم‌ها رو می‌بینم میگم وای پاینس کاش اون کارو می‌کردی، کاش این کارو می‌کردی، ولی کلا ما هیچ کدوممون تجربه نداشتیم. برای خودم سخت بود چون که گشنه‌ای، خسته‌ای، بعد مثلا باید به این فکر باشه که مثلا اوکی اگه این کارو انجام میدم سکانسش هم بگیرم. مثلا من داشتم ماهیگیری می‌کردم و میگفتم نه حوصله ویدیو ندارم، گشنمه، سریع اون ماهی رو بگیرم. مغزت اون لحظه جواب نمیده، اصلا نمیتونی، مولتی تاسکت خراب میشه چند تا کارو با هم بکنی و ما هیچ کدوم بلد نبودیم. به نظر من قشنگیش برای خود من این بود که ببینم من با این تجربه خیلی کمی که دارم چجوری میتونم تو جنگل زندگی بمونم. و هدف ما همین بود. هدف ما این بود که آقا چند نفر که اطلاعی ندارن، مثلا تیم آبی علی گریزینا هیچ اطلاعی نداشتن، خب و قشنگ من روز اول علی داشت اینجوری شنا میرم در سری و مثلا توقعات از تیم ما خیلی زیاد بود، یعنی همه فکر می‌کردن ما الان میریم اونجا همه رو جر میدیم، ولی خب ما اطلاعاتمون خیلی کم بود. من خودم شاید تنها تجربه‌ای که داشتم تو ایران کمپ می‌کردیم تو جنگل شمال و من دوره چیزی هم ندیده بودم که. حالا پانیز بیا کوتاش کنیم. روز اول یه کار درستی که ما انجام دادیم میدونید چی بود؟ این بود که از چادر استفاده کردیم. شاید باورتون نشه ولی اولین تیمی که با ساخت پناهگاه تمام شد ما بودیم، با اینکه چوب نداشتیم. ما واقعا مثلا هر چقدر چوب می‌خواستیم بیاریم مثل اینجا نبود رو زمین باشه. مثلا می‌رفتیم از پشت تپه چوب می‌بردیم و از اونجایی که چوب نداشتیم و نمی‌خواستیم خودمون هم خیلی خسته کنیم که یه پناهگاه بدون چادر استفاده کنیم، از چادر استفاده کردیم. به نظر من این تصمیم با اینکه 5 امتیاز از دست دادیم ولی یه تصمیم خیلی خوبی بود. ذخیره انرژی. یعنی اون تایمی که شما داشتید پناهگاه می‌ساختید و تیم‌های دیگه ما لب آب اینجوری لم داده بودیم داشتیم اشغال می‌کردیم. ولی یه نکته بهت بگم، یه چیزی که من واقعا بد متوجه شدم این بود که ما فکر می‌کردیم اگه چادر استفاده کنیم تا روز آخر دیگه نباید استفاده کنیم. یعنی من نمیدونستم که این چالش روزه. فهمیدم، فکر کردم تا پایان چالشه. ما روز اول گفتیم بچه‌ها الان اگه چادر رو استفاده نکنیم خب مثلا تا روز آخر خب خیس میشه بالاخره، خیلی سخته. 100% خیس می‌شدی. پس به نظر من این تصمیمی که ما گرفتیم تصمیم خوبی بود. حالا تصمیم روز اولمون که خیلی خفن بود این بود که ما خب دور و برمون خدا رو شکر چوب خیلی زیاد بود. ببین خیلی‌ها فکر کرده بودن که از قبل یه نفر اومده برای شما چوب بریده. میدونی چرا ما 50 دقیقه راه رفتیم، واقعا خیلی ما شانس آوردیم سر این موضوع. ما خیلی راه رفتیم که یه جای مناسب پیدا کنیم. از شانس گندمون هم افتادیم تو باطلاق و اینجور چیزا. من اصلا ناامید شدم. ولی خوب بود جاتون. ببین جاتون نسبت به جای ما خوب بود. ما کل اون اطراف گشتیم. چوب نداشتیم. من بیلی پیدا کردم، چوب پیدا نکردم. شما لطفاً چند تا پیدا کردین دور و بر ما فقط چوب بود. شانس ما لطف بود. مخصوصا اون جای آتیشه دلتنگ اونجا. آره خدا خیلی چیز بود. خیلی خفن. ولی خب باحالی برای ما این بود که یه تیکه جنگل مثل که خوش شده بوده. بعد چوبا همه اینجوری خوش اینجا افتاده بود. بعد این خیلی به ما کمک می‌کرد. خیلی خوب بود. من و فیفی 10 بار رفتیم اومدیم و واقعا مهران باور شاید نشه تا روز سوم من کمردرد اون چوبا رو داشتم. ولی بهترین کار ما این بود که برای خودمون تخت درست کردیم. تخته خیلی خوب بود. چون اگه یادت باشه روز سوم یا چهارم بود یه سیل اومد. شب سوم بود هنوز یادمه. ولی یه چیز بهت بگم، شما تخت داشتید، ما کف زمین خوابیدیم. ولی زیرمون چوب نبود، زیرمون خاک بود مثل اینجا. خیلی نرم و خوب بود. بچه‌ها به خدا من تو زندگیم خیلی کم پیش میومد که اینجوری خوب بخوابم. باورت نمیشه رو زمین ولی خیلی خوب بود. بعد شب سوم یه قطره آبم داخل نیومد. چادر شما خراب نشد؟ توی طوفان شب تا صبح چادر رو باد میبرد، من میرفتم دوباره میزدم. چون خیلی سفت نبسته بودیمش، ولی تخته رو عاشقش بودم. خیلی بهم خوش گذشت. روز دوم من فکر کنم اشتباه ما این بود که ما عکس خیلی کم از حشره گرفتیم. بعد میدونی چرا پیدا نکردیم؟ یعنی چند بار پیدا کردیم، نمیدونم اصلا حس حال اون چالشه نبود. حقیقتش من بگم ما هدف اصلیمون این بود که تا روز پنجم بمونیم. چون منم همچین تجربه نداشتم بدون آب و غذا تو جنگل. مثلا نمیخواستم زیاد یه کاری رو انجام بدم بعد باعث بشه که روز سوم یا چهارم گیو آپ کنیم. واسه همین روز اول ذخیره انرژی کردیم و از چادر استفاده کردیم. و روز دوم نمیدونم چرا ولی اون چالشه مثلا الان که دارم فکر میکنم چرا ما انجام ندادیم. دقیقاً
روز دوم منم با فیفی فکر میکنم میگیم چرا ما کفشمون رو در میتونستید خیلی راحت در بیارید. تازه شما کفش در نیاوردید، من لخت رفتم تو رودخونه. شبش هم مریض شدم ولی گیواپ نکردم. آرمان بیدارم میگه میرم چه تیم، گفتم من گیواپ نمیکنم. اشتباه بعدی که ما روز دوم انجام دادیم این بود که تور ماهیگیری. آقا بچه‌ها شاید باورتون نشه ولی این تور ماهیگیری که ما داشتیم ارزون ترین تورای ماهیگیری بود که پیدا میشن. بعد تور ما اینجوری نبود که بتونی بازش کنی 3 متر در 4 متر باشه بری کوسه بگیری. بچه‌ها فرم تور ماهیگیری حالت لوله مانند بود ولی اون بالا یه بند داشت. من فقط اون بنده رو بعد باز می‌کردم. ولی من روز نمیدونم دوم یا سوم بود متوجه شدم بازش کردم. برای همین ماهی گرفتید فقط. برای همین ماهی گرفتیم ولی خیلی‌ها فکر می‌کردن که این تور کامل باز میشه بعد اینجوری پرتش می‌کنی رو آب وای میسه. در حالی که اینجوری نبود. من عکسش هم براتون میذارم. این تور سبکش فرق می‌کرد. توری که کامل باز بشه من تهیه نکردم برای بچه‌ها. تور شما باز میشد ولی تور شما هم کوچیک‌تر بود. می‌دونستی؟ برای ما تور ما خیلی کوچیک‌تر بود. بعد وقتی باز خیلی نه یه ذره کوچیک‌تر بود. این نامردی نکن دیگه. آره ولی باز میشد. یعنی اگه تو آب بندازی تو آب باز شدهش بزرگتر بود ولی تور ما مثلا یه ذره طولش بیشتر بود چند سانت فکر کنم 20 سانت ولی باز نمی‌شد. حالا بریم سراغ اشتباه روز سوم. روز سوم ما ماهی گرفتیم. بزرگترین اشتباهی که من کردم مثلا مغزم کار نمی‌کرد. باورت میشه؟ چیکار کردی؟ کله ماهی رو که بریدم میتونستم بنازم تو تور دوباره بنازم تو آب. تمام شد رفت. به خدا اگه این کارو می‌کردم 2-3 تا ماهی دیگه هم می‌گرفتیم. ولی من و فیفی گفتیم که ول کن بابا اینا رو نذاریم کنار خودمون یا حیوانی چیزی نیاد به خاطر ماهی‌ها انداختیم دور. ببین شما خیلی از حیوان میترسیدید. گرگ به هیچ عنوان یعنی ماهی هم کنارت باشه نزدیکت ولی بهت حمله نمیکنه. به خاطر اینکه سمتمون مهران واقعا حیوان بود. میدونی که گرگ بهت حمله نمیکنه؟ یه دفعه هم صداشون رو شنیدیم. بعد خیلی استرس آره ولی گرگ توی زمستون همه جا یخ زده باشه تومه پیدا نکنه اون وقت میتونه بهت حمله کنه خطرناکه. ولی حالت معمولی گرگ زیاد حمله نمیکنه. ولی ما خیلی احتیاط می‌کردیم. بعد از خرس میترسیدی. من بیشتر ترسم راستش بخوای از اون گوز گنده ها بود. آره. بچه گوز شمالی اندازش تا اینجاست. خیلی‌ها رو میکشه. ببین به ماشین که میزنه مثلا نصف ماشین فرو میره. یه اشتباه دیگه میدونی چی بود؟ این ترس از کجا میومد؟ ما دورمون خیلی دستشویی حیوان بود. یعنی به عنوان کسی که میری جنگل باید بدونی دستشویی این شکلی مال آهوه مثلا مال گوز نه مال چیه. اطلاعاتت راجع به بعد زیاد میبره. یه اشتباه دیگه هممون گیاها رو بجز بلوبری هیچیو نمی‌شناختیم. دقیقاً. بچه توی جنگل پر از قارچ بود. خیلی‌ها کامنت گذاشته بودن که چرا قارچ نخوردید. بچه‌ها ما 1000 مدل قارچ داریم و اکثر قارچ‌ها سمیه. واقعاً تشخیص یه قارچ سمی از غیر سمی سخته. اصلا درسش هست اینجا تو دانشگاه. یعنی رشته قارچ شناسی داریم. اصلا ریسکه بخوای همچین کاری ریسک بود. بعد دقیقاً ما داشتیم به این فکر می‌کردیم. مثلا آقا روز دوم ما قارچ بخوریم بعد شبش مسموم بشیم. و واسه همین بود که ما از قارچ استفاده نکردیم. وگرنه اینجوری نبود که نفهمیم و چیز کنیم. و تصمیم درستی بود. 100%. من الان بازم برگردیم 10,000 بار دیگه برم جنگل قارچ نمیخورم. منم همینجوری. چون اصلا قارچ من برگ میخورم ولی قارچ نمیخورم. ولی یه گیاه دیگه بود کنار ما که ما فکر کردیم ممکنه سمی باشه. راست میگی کرونبلی فکر کنم. آفرین. دقیقاً ما هم فکر کردیم سمیه بچه‌ها ولی این یه گیاهه و ویتامینی که این داره 2 برابر بلوبریه. اینم یه اشتباه بود. میتونستیم از اون گیاه بخوریم. حالا اشتباه بعدی که اشتباه نمیشد اسمشو گذاشت. من میدونستم که این روش جواب نمیده. قایق ساختن. شما پانیز گند زدید با قایق خودش. 4 تا چوب هم گذاشته بود. ببین ما اینو که باز کردیم خوندیم اومدیم نخو برداریم. نختون سوخت. نخمون سوخت. افتاد تو آتیش. علنا ما فقط یه دونه تناب داشتیم که اونم من لوت کرده اصلا بودم. مهم این نبود تو چوبا رو بد چیده بودی 4 تا چوب گذاشته بودید. قایق ما یه صد پایین داشت یه صد وسط یه صد بالا. میدونی چه رو وای نساد ما تنه درخت اینجوری نیاز داشت. البته این خیلی بزرگه ولی ما تنه درخت تازه که خشک نباشه و خیلی کلفت نیاز داشتیم. حداقل مثلا این خط کلفت باشه. حالا ما چرا 4 تا فقط گذاشتیم؟ ما قرار بود 4 تا بشه پایه اصلی زیر 3-4 تا بذاریم. چند تا نکته پیش اومد. واقعا جون بریدن اون تنه ها رو نداشتیم و انقدر حالمون بد شده بود و دست درد داشتیم که فیفی گفت ول کن بیا بریم اینو امتحان کنیم چون نمیکشیدیم که دیگه ببریم. ما همین بودیم ما جون نداشتیم. اگه ببینیم من داشتم با سنگ می‌زدم مثلا مغزم درگیر بود نه ولش کن ولی داشتم تلاش می‌کردم. روز سومم بود دقیقاً روزی بود که اصلا دیگه انرژی نبود. من چربی دارم همه رو انرژی کردم دیگه. نمی‌فهمم بچه‌ها من اینجا کلی ذخیره انرژی کردم. من تو 1 ماه دیگه هم تو جنگل میمونم.
یه چیز مسخره بهت بگم، یه بنده خدای کامنت گذاشته بود میگه من داییم شکارچیه، ما اگه بریم تاکو تا 1 ماه هم دوام میاریم. بچه‌ها خیلی فرق داره وقتی یه اسلحه همراهتونه، غذا همراهتونه، همه چیز همراهت داری میری توی کوه شکار میکنی، گوشت تازه کباب میکنی. میدونی چقدر انرژی بهت میده یه دونه گوشت؟ تمام پروتئین و تمام احتیاجات بدنت رو برطرف میکنه. ولی بلوبری نه. انرژی میگیری. اصلا بلوبری فرق داره. اینو خیلی نمیفهمن. اینو خیلی نمیفهمن. بچه‌ها بعد یه مثال خیلی قشنگ. روز 5 پانیز اومدن دنبالش، من ویدیو رو دیدم، انرژی صفر. بعد که رفت دو اتوبوس خب غذا خوردی دیگه. خب اونجا غذامون هم فقط کیک نبود، ویدیوش نبود، ولی سالاد اولوی هم بود. سالاد اولوی، کیک، چای آبی. پانیز غذا خورد. بعد که رسیدیم به ویلا انرژیشو ببینید، کل انرژیش برگشت. من خودم هم همین بودم. یه اتفاق بد دیگه هم بود که برای من میافتاد، این بود که من خوابم خیلی سبکه و اصولا بیدار بودم و ما شب صدا میومد، صدا حیوان. آرمان بلند میشه سیگار چیه؟ میگم تا چیز صدا حیوانه، بگی بخواب مهم نیست. من اینقدر خواب برام مهمه، اصلا هیچی برام مهم نیست شب. من خواب برام مهمه ولی خوابم سبکه. یعنی ببین با یه صدای من بیدارم، بعد حالا فکر کنم تو جنگل باد میپیشه، بعد صداهای مختلف میاد، من علنا نمیخوابیدم و این بیخوابیه داشت منو کمجون‌تر میکرد. بعد تو روز میخوابیدی؟ آخه تو روز راستش بخوای یه دفعه اومدم تلاش کنم، بعد این استرسی که چالشامو میخوام انجام بدم، میخوام استفاده کنم از روز دوم خوابیدیم. باورت میشه بچه‌ها ما روز دوم صبح بلند شدیم، بعد چالش کفشو که انجام دادیم، بعدش خوابیدیم، قشنگ 3-4 ساعت خوابیدیم. انرژی واسه همینم بود عکس کم گرفتیم. بعد بلند شدیم تا چالش رو انجام دادیم، شب شد. یه چیز خیلی خوبی بود که من واقعا اینجا میخوام بگم، من تا حالا یه همتیمی به این مچی و به این خفنی نداشتم. ببین من و آرمان هم همچنین. من و آرمان اصلا با هم حرف نمیزدیم، میفهمیدیم باید چیکار کنیم. مثلا من داشتم میرفتم ماهی بگیرم، بعد آرمان خودش میرفت پای آتیش. ولی ما دوتا خیلی تیم ورکمون خوب بود. من یه سری نقطه ضعفا داشتم، فیفی قشنگ میومد هندل میکرد اون قسمت‌ها رو، فیفی نقطه ضعف داشت، من میومدم هندل میکردم. اینش خدایی خیلی خفن بود. به نظرت لوکیشن ما بهتر بود لوکیشن شما؟ لوکیشن شما چوب نداشت، این خودش خیلی سخته. چون نصفی از کارا رو میتونی با چوب انجام بدی. نصف از کارا، همه کارا رو، پناهگاه، قایق، برای همه چی چوب نیاز داشتیم به جز عکس و کفش. ولی الان برگردیم نه کدوم بهتر بود راستش؟ لوکیشنی فکر کنم لوکیشن ما بهتر بود. منم همین نظر دارم. آره ولی تنها دلیلش هم چوب بود. ولی یه چیز بهتون بگم، نکته مثبت لوکیشن ما این بود که بلوبری داشت. یعنی تمام اطرافمون بلوبری بود، ولی شما بعد راه میرفتی، درسته؟ ما خیلی بعد راه میرفتیم. من اصلا بیشتر مواقع که میدیدین کفشم خیسه برای بلوبری جمع کردن. ولی بلوبری در روز فقط 2 بار نیاز بود جمع کنیم. اگه دقت کنین روزای اول من میرفتم برای همون روز جمع میکردم میومدم، بعد بیشترم میگفتم من بلوبری رو جمع کنم، فیفی یه کار دیگر کنه، چون من که کفشم خیس بود. خواهگم خیس میشدم اشکال نداشت. ولی مثلا روز سوم و چهارم من زیادتر میرفتم جمع میکردم، برای فردا صبحمون داشتیم. به نظر من اگه من دوباره توی شرایط بقا قرار بگیرم، خیلی باید ماهیگیری یاد بگیرم. آموزش تله گذاشتن برای خرگوش توی جنگل بچه‌ها پر از خرگوش و سنجابه و تو میتونی با سیم تله براشون درست کنی. به نظر من تو شرایط بقا خیلی بهتون کمک میکنه. و به غیر از اون دیگه چی باید یاد بگیریم؟ شکار. اگه اجازه شکار داشته باشیم خیلی مهمه. ما میدونستیم توی سوئد ما اجازه شکار داشتیم، ولی از قصد گفتم این کارو انجام ندیم. یعنی ما خودمون نمیخواستیم و حتی نمیتونستیم، چون که تو برای شکار سلا نیاز داری دیگه. بعد با یه چاقو نمیتونی شکار کنی. و بچه‌ها تشخیص قارچ‌ها و گیاهایی که شما توی جنگل میتونید بخورید. اگه ما اونجا دانایی و اطلاعات داشتیم، فکر کنم خیلی میتونستیم توی جنگل زندگی کنیم مثل انسان‌های قدیم. ولی در کل یه تجربه خیلی خوبی بود. من با اینکه خیلی تجربه کمی داشتم، خیلی چیزا یاد گرفتم. آفرین، می‌خواستم همین بگم. به تجربه‌ام خیلی اضافه شد و الان مثلا با یه ذره اعتماد به نفس بیشتری دفعه بعد میرم تو جنگل یا اینکه اصلا سنگ چخماق ببینم. مهم اینه که بچه‌ها آدم نباید همیشه مثلا با کار درستش به یه نفر یه چیز یاد بده. بعضی وقتا آدم هم میتونه یه اشتباه کنه و تو مثلا از اون اشتباه یاد بگیری. و هدفم از این چالش هم همین بود. یه گروه اشتباه میکرد، یه گروه یه کار درست انجام میداد. و اینجوری بچه‌ها بیننده هم خیلی قشنگ میتونست همه چیزو ببینه و میدونست که اوکی این کار اشتباهه، این کار درسته. امیدوارم که از این سریال خوشتون اومده باشه. قول نمیدم که آیا فصل دومی باشه یا نه، چون که واقعا تولید این سریال خیلی سخت بود. این چالش آماده کردن
گرفتنش چه میدونم لوکیشن این اون هتل بگیر تجهیزات بگیر بعد چند ماه طول کشید. مثلا کیسه خواب اولی که سفارش دادیم خوب نبود. خیلی سرد بود و اصلا جا نمی‌شدیم توش. پس بده. کیسه خواب دوم بگیر اونم خوب نبود. پس بده. دوباره کیسه خواب بگیر. مثلا هماهنگ کردن با خود بچه‌ها یه لحظه یه فیلمو بگیر اصلا خیلی سخته. خیلی از فایل‌ها اصلا کرش خورد. حتی ادیتش هم سخت بود. یعنی یکی از گرون‌ترین ادیت‌های هم بود که من تا پولش دادم. ادیتش هزینه‌اش خیلی زیاد بود. هزینه‌اش به اندازه حقوق یک مهندس تو آلمان بود. ولی بچه‌ها بازم من بهترین خودمو میذارم و سعی می‌کنم که فصل دومم براتون بگیریم. مرسی بابت حمایتاتون. دمتون گرم. نظراتتون رو حتما برام توی این کامنت‌های زیر بنویسید. همه کامنت‌ها رو میخونم و شما هم حتما از دید خودتون برامون بنویسید که چه چیزایی رو ما درست انجام دادیم و چه چیزایی رو اشتباه. دوستتون دارم. عشق منید، عشق بگردید و تا ویدیو دیگه. بای بای.